همه اندر طلب روی تویند، با نگاه های نوازشگر خود همه غمخوار و دعاگوی تویند. لیک ای دختر جان شکوه نکن نزد مادر، گر کنی صحبت خاص که نداری به سرت رویمال نو، که نداری تو هر نوع لباس. زندگی را ز ازل بیش و کمیست، شکر کن با همه بود و نبود. نازنین خان راه مراسا یافته، گوش کن بر گپ خوش دامن خود. آنچنان زندگی کن دختر جان، تا نگردند همه زنده جدا. از درت گردی درآیند پدر، مادر، خواهر، برادر یا خویش و اقربا. گل کند خنده به لب‌های خدا. کلینچک آمده خوش آمدی، همه اندر طلب روی تویند، با نگاه های نوازشگر خود همه غمخوار و دعاگوی تویند. بار دیگر سلام و صد سلام مادران و خواهران عزیز. امشب ما در شاهدی هر یک شما نازنین خان را به خانه بختشان گرفته آوردیم، با صد امید که این خانه عروسک نازنین و خانه طفلکان آیندهشان گردد. نازنین خان عزیز، شما دیدید که در نزد در مادر داماد شما را با چگونه مهربانی ها پیشواز گرفتند. پس برای خوشدامن نیز دختری ارزنده شوید، زیرا مادری مهربان برای دیدن روی مبارک شما سالهای سال رشته و سوزن کنده اند، تا خانهش پر شود، پسرش از بخت سرش به آسمان رسد. دخترم، زن را صندوق شوهر میگویند. اصلا سیر خاندانتان را نبرارید و دانسته مانید که آن عروسی که آن زنی که سیر و اسرار شوهرش را به کوچه میبرارد یا به دیگران میگوید زنی خوب نیست. ما باوری داریم که نازنین خان عروسی ارزنده درگاه، مادری ارزنده فرزندان آینده خود و همسر موافق برای شوهر خود می‌گردند. این همه باوری، این همه شادمانی و این همه خوشبختی ها در شخصیت نازنین جان به شما مادران مهربان، خداهای ارزنده و سزاوار و مهمانان عزیز نیز مبارک و فرخنده باشد. رحمت انشاءالله. در عوض آن دعا، آن همه این مهربانی ها، قدم مبارک، ما از حاجه های مهربان خواهش میکردیم که دعای در حق عروس و داماد داده باشد. آیا شما دعا کنید؟ دعا کنید آیا جان دعا کنید. مبارک باد امر خیر شکر و نعمت تنی صحت خاطر جمع تنجی آمانه گذشتگان خدا رحمت کند. باقی مانده های عمر شما رزقشون و خدا برکت دهد، صحت سلامت کند. همین درگاه و فیض فتو خیر برکات دولت های بی پایان زیاده شود. همین داماده که الین خوشبخت شوند، پیش رو در رفت شوند، پیشت پیششان فرزند و دولت و پر شود پروردگارم. اله شما مهر و محبت یکدیگر فهمیه خدا جا کند تا آخری عمرشون در سرخانه خرسندی مانده گردند. سال دیگه اینجا با فرزندای صالح و صالحه و پدر و مادر شوند. الهی آمین. هم مادران تنی جان خدا تنی جانتان خدا صاف کند، شفارتان دهد. هم ماما می در سرخانه به سال دیگه لولک شوند. کوچک الهی آمین رب العالمین. شام دیتام